سلام دوستان، به کانال من خوش اومدید. فرهنگ دریایی به زبان ساده با کاپیتان تقوی خیلی خوش اومدید. امیدوارم این ویدیوهایی که تا حالا توی یوتیوب گذاشتم مفید واقع شده باشه برای کسایی که علاقه‌مند هستن و خواهشی دارم اینه که اگر خوشتون میاد مفید هست برای من بنویسید، کامنت بذارید، یا اگه موضوعاتی هستش که مد نظرتون هست به من بگید، چون من دقیقا نمیدونم مخاطبان من کی هستن و تا چه حدی وارد جزئیات بشم. سعی کردم ویدیو خیلی کوتاه باشه و خیلی کلی به حد فرهنگ‌سازی باشه. ویدیو تخصصی نیست، شاید به در یک دریانورد یا یه ملوان پیشرفته خیلیش نخوره، شاید هم بخوره، نمیدونم. اما خب اگر که خوشتون اومده لایک کنید، میگن سابسکرایب کنید که من متوجه بشم حداقل که مورد علاقه قرار گرفته یا نه، یا خوبه یا بده، که بازخوردایی که شما به من میدین یا فیدبک باعث بشه ما کارونو توسعه بدیم، پیشرفت کنه، یا اینکه چیکار کنیم. نمیدونم چی دوست دارید بشنوید، اونو به من بگید. من خیلی ایده خاصی در این رابطه ندارم. اما امروز میخوام راجع به شناورها صحبت کنم. بزرگترین مشکل شناورها و تفاوت شناورها با بقیه وسایل نقل دنیا همون شناور بودنشونه. حالا چرا؟ یه قطار داره رو ریل حرکت میکنه. خب هر وقت که سرعت زیاد بود میتونه سرعتش کم کنه، ترمز بگیره، وایس اصلا مشکل داره، وایس. خودرو داره تو جاده حرکت میکنه، یه سنگ ضرورش میبینه، یا ترمز میکنه یا فرمون رو میچرخونه ردش میکنه. اما تو دریا چطور؟ ما شناور هستیم. شناور هستیم یعنی چی؟ یعنی که دستخوش دریا هستیم. دریا چیزهای مختلف داره، نیروهای مختلفی به ما وارد میشه. ببینید کشتی ها عموما با پروانه حرکت میکنن. حالا اگه واتر جت رو میتونیم حذف کنیم، یا بادبون، و حتی بادبون هم مثلا در نظر بگیریم، بادبون یا موتوری هر چی که هست. کشتی یک جسم بسیار بزرگ سنگینه که برابر قانون اول نیوتن اینرسی بسیار زیادی ایجاد میکنه. فکر کنید یه دونه تانکر از زمانی که موتورشو خاموش میکنه، ایست میده موتورشو، یه دفعه میبینید که 20 کیلومتر حرکت میکنه، بعد وای میسته به خاطر اینرسی 20 کیلومتر میره بعد وای میسته. بعدم بیشتر هم شده بستگی داره. این تازه زمانی که نه بادی باشه نه جریان باشه 20 کیلومتر. اگه باد پشتش باشه ممکن بشه 30 کیلومتر. حالا ببینید ما شناور هستیم. بعضی وقتا من میپرسن چرا تو دریا کشتی و به این بزرگی هم فاصله دریا چی تصادف میشه؟ علت تصادف اینه که اون اینرسیه. وقتی اینرسی به وجود اومد، دیگه تغییر دادن اینرسی هم زمان میبره و انرژی بسیار زیاد میبره. شاید در رابطه با کشتی سانچی شنیده باشید، یه تصادف انجام شده در حالی که داشتن همدیگه رو میدیدن، دستور سکان هم داده بودن که ترا رو عوض کنن، ولی این کشتی به همون لحظه مثل فرمون نیست که بپیچید برن به چپ، بپیچن برن به راست. اینطوری نیست. از زمانی که شما دستور سکان میدید تا این بخواد عمل کنه میگه چند کیلومتر راه بره بعد شروع کنه چرخش. بعد وقتی شروع کنه به چرخش متوجه بشی که مثلا اشتباه کردی، سکانی که برگردی داره میچرخه هنوز. اینرسی. این یه معضل بزرگ. دومین معضل ما اینه که خب پروانه داریم و واتر جت داریم و این چیزا در پاشنه است. هدایت این از طریق یه تیغه است مثل سکان به چپ، سکان به راست. هدایت از پاشنه است. بنابراین منظورم اینه که حالا به غیر از که اخیراً حالا نمیخوام بعضی دوستان که ببینن با تراستر رو منظورم نیست که حالا در به کنار اسکیلا به طور خیلی ضعیف رو سینه کشتی‌ها پروانه‌های عمودی نصب کردن که با برق بتونه کشتی رو سینه کشتی رو بچرخونه. اون نمیگم. اما این شناور ما یه شناور بزرگه. مثلا یک کشتی ULCC یعنی Very Large Crude Carrier 300 متر 320 متر طولشه، عرضش 50 متر 60 متر، ارتفاعش فقط. خب اگه بادبون اینقدر شما درست کنید چقدر باد روش اثر میذاره؟ یه بادبون کوچولو یک کشتی رو حرکت میده. حالا اثر باد روی این چقدر میتونه باشه؟ شما از نقطه A میخواد برید نقطه B، اما اگه باد عرضی داشته باشی، کراسینگ داشته باشی، ممکنه سر نقطه C در بیاری. این چیزایی که تو دریا باید کاپیتان در نظر بگیره، افسر راه، افسر نگهبان باید در نظر بگیره.
علاوه بر اینکه باد یا باد ارضی، حتی باد طولی هم فرق نمیکنه، این مانع ایجاد میکنن. همه اینا رو در نظر بگیرید. از همه بدتر جریان های دریایی هست. جریان های دریایی ثابت منظورم نیست مثل گلف استریم یا مثلا لابرادور، اینا نمیگم همیشه به دلیل جذر و مد در مناطق ما و خیلی جای دیگه، جذر و مد وقتی میشه یعنی آب پر میشه خالی میشه، یعنی جریان به وجود میاد. همیشه جریان به وجود میاد. خب این جریان چه اثری میذاره؟ به طور معمول روی کشتی معمولی 20 گره باد، یکی نزدیک 37 کیلومتر باد، اثرش معادله با 1 گره جریان. 1 گره جریان اینقدر اثر میذاره. حالا جریان یه ارتباطی به موج نداره ها. ممکنه جهت موج این طرفی باشه چون موج رو باد به وجود میاره، جریان این وری باشه. حالا فکر کنید موج اثر فیزیکی میذاره، جریان کشتی رو به ترتیب میره، باد هم ممکن طرف دیگه ببره، موتور هم در اختیار شماست. ببینید این حل این موضوع چقدر مغز فعال و میخواد و آدم با تجربه که میتونه کشتی رو به اون نقطه از نقطه آ به نقطه ب برسونه. عوامل متعددی هستش که اجازه نمیده شما از آ به ب برید. مثلا اگه میخوام با دستم نشون بدم، من میخوام از آ برم به بی، اما یه باد که رسمی دارم از این طرف، من به جای که برسم به بی میرسم به سی. بنابراین به جای از آ به بی برم به اندازه سی اینو بیام برعکس میکنم. مثلا قرار داره راه شمال رو برم یا موضوع در اجرامو کج میکنم، سر کشتی من رو به این وره، اما خودم دارم اینجوری حرکت کنم. یعنی من هی میرم جلوی، من میرم عقب، میرم جلوی، میرم توی نقطه که بدم. این هنریه که یک ناور، یک افسر ناور، یک کاپیتان باید داشته باشه که بتونه کشتی رو به سلامت ببرید. به این آسونی مثل ماشین، مثل خودرو نیست. در هواپیما این موضوع دقیقاً وجود داره. منتها مرد خب خلبان خودش پشت دستگاه نشسته و استیک دست خودشه، میتونه اینو حس کنه، از اون دستگاهی داره و هدایت کنه. یه مقداری خب چون خودش تصمیم میگیره، خودش رو انجام میده، راحت تره. در کشتی کاپیتان وقتی می تشخیص میده با دست دیگران باید کار انجام بده. یه مقداری اشکالات در زمانی که بخواد شما کلمات رو منتقل کنید پیش میاد. میخوام بگم مثلا این اینجا دیگه اون دقیقاً همکار شما رو انجام بده. به همین دلیل در تمام پل‌های فرماندهی و بریج‌هایی که تمام کشتی‌های دنیا دستور تکرار میشه. مثلا من به سکان میگم سکان 10 به راست، سکانی میگه سکان 10 به راست. علتش اینه که من ببینید اگر 10 شنیده، من نگم 10 به راست اون بذاره 20 به راست و دیگه نفهمیدم. تمام کلمات تکرار میشه. سکان 10 به راست، موتور نصف جلو، مثلا دور اینقدر، هر چیزی که فهمیده بگه کاپیتان میگه، یا افسر نگهبان که جایگزین کاپیتان هست، افسر نگهبان پل فهمیده، این باید تکرار بشه. برای همین اصلا ایده داشته باشید که کشتی اصلا مثل هواپیما و قطار و خودرو نیست، مخصوص خودشه و بدون تجربه به دریا رفتن یعنی سانحه 100%. ما شعارمون در دریا safety first، یعنی اول ایمنی، و این شعار نیست، این واقعیت دریا و درنوردی و تمام کارهای دریایی. اول ایمنی، safety first. خیلی ممنون از توجه شما، امیدوارم که مفید واقع بشه. متشکرم.